اگه دنبال یه آبزن گیاهی زایمان هستی تا زایمان طبیعیت کوتاه‌تر بشه، دهانه رحمت نرم بشه، درد کمتری رو تجربه کنی و احتمال برش خوردن و افسردگی بعد زایمانت به حداقل برسه، تو این ویدیو ترکیبات یه آبزن زایمان خیلی عالی رو با هم یاد میگیریم. سلام عزیزم، به پیج خودت خوش اومدی. درد زایمان یکی از دغدغه‌های هر خانومیه که براشون استرسه. درد زایمان میتونه به صورت گرفتگی شدید کمر، کشاله رون و شکم یا درد پهلو و رون باشه. میشه گفت درد زایمان شبیه درد پریودیه، اما شدیدتر، و هر چقدر به زایمان نزدیکتر میشه این درد شدیدتر میشه. عواملی مثل ورزش، تغذیه هدفمند ویژه بارداری، آبزن زایمان و خیلی عوامل دیگه میتونه زایمان شما رو آسان‌تر و راحت‌تر کنه. زایمانتون کوتاه‌تر و سریع‌تر بشه و درد کمتری رو تجربه کنید و مهمتر از همین که برش نخورید. بین این عوامل موضوعی که امروز می‌خوایم در موردش یاد بگیریم اینه که آبزن زایمان چیه؟ آبزن زایمان رو چطور باید درست کنیم و چه تأثیری داره؟ آبزن زایمان در واقع ترکیبی از چندین گیاه داروییه که شما با دم کردن این ترکیب گیاهی و نشستنتون تو وان آب گرم که آبزن زایمان توش ریختین باعث میشه زایمانتون کوتاه‌تر بشه و درد کمتری رو حس کنید. چون این آبزن باعث میشه خونرسانی به عضلات پرینه افزایش پیدا کنه و دهانه رحم نرم بشه و تو معاینه و زمان زایمان کمتر اذیت بشید. آبزن زایمان باعث میشه احتمال برش و بقیه خوردنتون به حداقل برسه. التهاب و تورم بدنتون رو کاهش میده و به باز شدن دهانه رحمتون کمک میکنه و خانمایی که زایمان سخت و درد شدید دارن میتونه مفید باشه و به شروع شدن زایمانشون سرعت بیشتری میده. این آبزن باعث میشه حداقل 3 تا 4 ساعت زمان زایمانتون کوتاه‌تر بشه و درد کمتری رو داشته باشید و خانمایی که آمادگی بیشتری دارن این آبزن باعث میشه به جای 8 ساعت تو 3 ساعت زایمان کنن. حتما توجه کنید که هر چقدر زایمانتون راحت‌تر باشه احتمال افتادگی رحمتون هم کمتره. اینا ترکیبات آبزن زایمانمونه که به ترتیب ویژگی‌ها و خاصیتشون و تأثیراتی که دارن رو متوجه میشیم. شنبلیله سابقه طولانی تو زمینه الغای زایمان طبیعی داره و تو مصر باستان از گیاه شنبلیله برای راحت‌تر شدن زایمان و زیاد شدن شیر مادر استفاده می‌شده. شنبلیله خاصیت شبیه هورمون جنسی استروژن و برای همین این گیاه انقباض‌های رحم رو تحریک می‌کنه و دهانه رحم رو باز می‌کنه و می‌تونه زایمان رو راحت‌تر بکنه. شنبلیله می‌تونه زمان زایمان رو کم و راحت تر کنه و نوزادتون زودتر به دنیا بیاد. شیوید هم مثل شنبلیله به آسون شدن زایمانتون خیلی کمک میکنه. موقعی که دردهای زایمانتون شروع شد، جوشونده تخم شیوید میتونه شدت این دردها رو کم کنه. گیاه شیوید مدت زمان زایمان رو هم کاهش میده و باعث میشه نوزاد زودتر به دنیا بیاد. مطمئنا خیلیاتون در مورد گل مغربی شنیدید. خیلی از پزشکا و ماماها از روغن گل مغربی برای آماده کردن دهانه رحم برای زایمان استفاده میکنن. طبق مطالعات دانشکده پزشکی توی ایران، روغن گل مغربی میتونه به نرم شدن و نازک شدن دهانه رحم و کوتاه شدن مدت زمان زایمان کمک کنه و طول مدت افسردگی بعد زایمان رو کم کنه. مطالعاتی که تو نشریه مجله زنان، مامایی و نوزایی منتشر شد نشون داد که استفاده کردن از روغن گل مغربی به صورت موضعی و واژینال برای آماده کردن دهانه رحم زنایی که اولین زایمانشون رو تجربه میکنن نسبت به گروهی که از روغن مغربی استفاده نکرده بودن به طور قابل توجهی دهانه رحمشون نرم شده بود و طول مدت مرحله نهفته رو کاهش داد. مصرف روغن گل مغربی به صورت موضعی و ماساژ دهانه رحم زنه باردار رو برای زایمان آماده میکنه، اما نباید به صورت خوراکی مصرفش کنید. بعضی از تحقیقات نشون دادن که مصرف روغن گل مغربی به صورت خوراکی میتونه زایمان رو طولانی‌تر و باز شدن دهانه رحم رو کندتر کنه. یکی از مطالعات نشون داد که زنایی که مکمل روغن مغربی رو خوردن به طور متوسط زایمانشون 3 ساعت بیشتر از کسایی که گل مغربی رو به صورت خوراکی نخورده بودن طول کشیده. روغن گل مغربی یکی از روغن‌های محبوب توی رایه درمانیه که خاصیت آرام بخش داره و بدن رو آروم میکنه. این روغن ماهیچه‌های رحم رو ریلکس میکنه و باعث میشه برای زایمان آماده بشه و تو این آبزن ما از خود گل مغربی به صورت پودر شده قرار استفاده کنیم. تخم کتان به خاطر فیتو استروژنی که داره سطح استروژن رو تو زنان افزایش میده که نتیجهش اینه رطوبت واژن زیاد میشه و خشکی واژن برطرف میشه و نشستن تو جوشونده تخم کتان و شستن واژنتون با اون دردهای بعد زایمانتون رو کم میکنه.
مطالعات نشون دادن که جوشنده برگ تمشک قرمز میتونه با تحریک انقباضات رحمی زمان زایمان طبیعی رو تو مادرای باردار فراتر از حد تصور کاهش بده. برگ تمشک قرمز دیواره رحم و دستگاه تولید مثل رو تقویت میکنه و به خاطر خاصیت ضد التهابی و آرام بخشی که داره دردهای زایمان و گرفتگی عضلانی رو کم میکنه و برای تغییرات روحی خوبه. تحقیقات مجله دانشکده مامایی استرالیا نشون داد که مصرف برگ تمشک قرمز طول درد زایمان رو کاهش داد و عوارض جانبی تو بدن مادر و نوزاد ایجاد نکرد. اما زیاده روی کردن تو مصرفش به صورت دمنوش ممکنه خطر زایمان زودرس رو افزایش بده. اگه دچار تنگی دهانی رحم شدید، جوشونده گیاهی گیسوم تو آبزنها و نشستن تو جوشونده این گیاه باعث باز شدن دهانی رحم میشه. بومادران که با اسم گیسوم هم شناخته میشه میتونه رحم رو برای شروع زایمان یا پریودی تحریک کنه. این گیاه خاصیت ضد التهاب و ضد اسپاس داره و عضلات رحم رو شل میکنه. این گیاه فوق‌العاده میتونه گرفتگی عضلات و دردهای زایمان و پریودی رو آروم کنه و باعث آروم شدن ماهیچه‌های رحم بشه. از ویژگی‌های دیگه بومادران اینه که باعث انعقاد سریع خون میشه و زخم رو میبنده و باعث میشه سریعتر خوب بشه و قرمزی اطرافش کم بشه. این گیاه علاوه بر این که برای دردهای شدید زایمان و پریودی و خونریزی شدید یه داروی گیاهی عالیه، چسبندگی‌های دهانی رحم رو کم میکنه، زایمان رو آسون و عفونت رحم، کیست تخمدان و فیبروم رحمی رو هم درمان میکنه و برای بی‌نظمی پریودی هم عالیه. ریشه کوهوش سیاه هم یکی از گیاهای فوق‌العاده تو این آبزن زایمانه که به خاطر کم کردن تنش‌های رحم درد زایمان و درد قاعدگی رو آروم میکنه و خونریزی رو کاهش میده. جوشنده کوهوش سیاه میتونه شدت درد و گرفتگی رو کم کنه و براتون خیلی خوبه. ریشه و گل ختمی میتونه رحم زنا رو آروم کنه و ورم بدن زن باردار رو از بین میبره و باعث آرامش عضلات موقع زایمان میشه. ختمی پوست رو مرطوب، نرم و آبرسانی میکنه و از خشکی اون جلوگیری میکنه. این گیاه برای درمان یبوست خوبه، دهانه رحم رو بازتر میکنه و زایمان براتون راحت تر میشه. مرزنجوش آرام بخش اعصابه و برای از بین بردن بی‌حوصلگی و افسردگی تاثیر خوبی داره. نشستن تو جوشونده مرزنجوش برای رفع تنگی دهانه رحم و آسان‌تر شدن زایمان خانم باردار خیلی کمک میکنه. مرزنجوش رحم رو تقویت میکنه و برای دردهای زایمان، دردهای بعد از زایمان، کمردرد و ترشحات زنانه خوبه. بابونه به آرام بخش بودن معروفه و خاصیت ضد التهاب، ضد درد و ضد اسپاس داره و شدت درد رو کم میکنه. نشستن تو جوشونده بابونه درد زایمان رو کم و از زایمان سخت جلوگیری میکنه. بابونه خارج شدن جنین و جفت رو آسون میکنه و برای پاکسازی و بازگشت سریعتر رحم به حالت قبل از بارداری خیلی خوبه. عفونت‌های جنسی بعد از زایمان، علائم کیست تخمدان و اندازه بعضی از کیست‌های تخمدان رو کم میکنه. ترکیب جوشونده مرزنجوش با بابونه یه مسکن قوی برای درد و باعث میشه زخم‌ها زود خوب بشن و به خاطر خواص آرام بخش قویی که داره برای استرس خوبه و درد زایمان و درد پریودی رو کم میکنه. گل شب‌بو رو با خاصیت مسکن بودن و کم کننده درد میشناسن. این گیاه آرام بخشه و تو موقعیت‌های استرس‌زا به آرامش شما کمک میکنه. سطح اکسیژن بدن شما رو بالا نگه میداره و التهاب و تورم بدن رو کاهش میده. از ورم مفاصل و بدن تا گرفتگی و درد زایمان و دوران پریودی به شما کمک میکنه. گل شب‌بو ناحیه درد و هدف قرار میده و تسکین میده. شستن واژن و نشستن تو جوشونده گل شب‌بو باعث آسون شدن و کم شدن درد زایمان میشه. سیاه دونه بدن شما رو تقویت میکنه و تحمل دردهای زایمان رو براتون آسان‌تر میکنه. نشستن تو جوشونده سیاه دونه به زایمانتون خیلی کمک میکنه. طبق مطالعات گروه مامایی دانشگاه میبود، استخوان‌دوست به خاطر آرام بخش بودنش اضطراب و درد زایمان رو کم میکنه. این گیاه جزء گیاهاییه که خاصیت شل کنندگی و ضد اسپاس داره. استخوان‌دوست روند زایمان رو آسون، انقباضات رحمی رو تقویت و پرینه و دهانه رحم رو نرم میکنه. این گیاه قدرت تسکین دهندگی قابل توجهی داره. اسپاسم عضلات رو کم میکنه و سرعت زایمان رو بالا میبره. نشستن تو آب گرمی که جوشونده استخوان‌دوست توش ریختین به الغای زایمان و حالت روحی و عاطفی شما خیلی کمک میکنه. گل بنفشه هم از زایمان سخت با دردهای شدید که میتونه به خاطر چاقی یا تنگی دهانه رحم به وجود بیاد جلوگیری میکنه. گل بنفشه آرام بخشه و استرس رو کم میکنه. این گیاه یه ضد التهابه و برای تورم بدن خوبه. دردهای عضلانی رو تسکین میده، پوست رو آبرسانی میکنه و خشکی پوست رو از بین میبره. گل بنفشه به بازسازی و ترمیم پوست کمک میکنه و برای درمان زخم‌ها مفیده.
برگ بو آخرین گیاه ترکیب آبزن زایمانمونه. برگ بو جزء گیاهاییه که نقش مهمی تو تسکین و آروم شدن درد زایمان و آسون شدن زایمانتون داره. نشستن تو جوشونده برگ بو درد زایمانتون رو کم میکنه و باعث میشه جنین راحت و بدون زحمت از رحم مادر خارج بشه. همه مواد رو با هم ترکیب کنید، چون هر کدوم از این گیاها ویژگی منحصر به فرد خودشونو دارن و همدیگر رو تکمیل میکنن. اما به هر دلیلی اگه به همه مواد دسترسی نداشتید، هر کدوم که تو دسترستون بود میتونید استفاده کنید. این آبزن از هفته 36 بارداری و روزی یک بار استفاده میشه. جوشونده این ترکیبات گیاهی رو تو وان آب گرم میریزید و به مدت نیم ساعت توش میشینید. آب باید تا بالای شکمتون باشه و حتما آب باید گرم باشه. میتونید از همسرتون بخواید کمر و پاهاتون رو آروم ماساژ بده. تو طول مدتی که تو آبزن هستید میتونید موزیک آرام بخش گوش کنید. مطالعات نشون دادن که گوش کردن به موزیک آرام بخش میتونه بهتون کمک کنه تا یه زایمان راحت تری داشته باشید. بعد از اینکه از آبزن استفاده کردید، خودتون رو با آب نشورید و فقط خودتون رو خشک کنید و از زیر کرسی که با زغال داغ درست شده دراز بکشید. گرمای زغال داغ به باز شدن سریع دهانه رحمتون خیلی کمک میکنه و تو گذشته تو ایران برای زایمان راحت تر و سریعتر و کم شدن درد زیر پاهای زن باردار زغال داغ میذاشتن. کرسی خیلی بهتون کمک میکنه. کرسی تو کشور ایران باستان نقش بخاری رو داشته. کرسی از یه میز چوبی کوتاه که زیرش زغال داغ قرار میگیره و یه پتوی ضخیم یا لحاف پشمی که روی میز چوبی میندازن درست میشه. اگه به هر دلیلی به کرسی و زغال داغ دسترسی نداشتید، میتونید از کیسه آب گرم استفاده کنید. یک کیسه آب گرم وسط پاهاتون رو روی واژن و کیسه آب گرم دوم رو زیر کمرتون بذارید. اما گرمای زغال داغ خیلی بهتره. امیدوارم این ترکیب براتون مفید باشه و یه زایمان آسون و سریع و بدون برش رو تجربه کنید و خاطره خوبی از این روز بزرگ تو ذهنتون بمونه. ممنون میشم اگه مطلب یا تجربه‌ای دارید با دوستاتون به اشتراک بذارید تا هممون از اطلاعاتت استفاده کنیم. از این که تا اینجا همراه هم بودی متشکرم.